بدخواهایی بودند که برای آنه که کنه پیامبر این سخنش حقیقت دارد یا ندارد مصلحت کردند 10 نفر که پیش حضرت علی می درایم یک سوال را همین 10 نفر فقط یک سوال میکنیم. چی سوال؟ یا علی العلم افضل ام المال، علم افضل است یا که پول یا که مال؟ هممون یک سوال میکنیم. این 10 نفر مصلحت کردند اگر در همین 10 سوال ما یک خیل جواب گوید حضرت علی عالم نیست، دانشمند نیست. ولی اگر در 10 سوال ما 10 نمود جواب گوید حق به جانب محمد صلی الله علیه و سلم و درست میگد، علی عالم است. من برادران عزیز میخواهم که این 10 سوال این 10 نفری که یک سوال را کردند و 10 جوابی که حضرت علی بر اینها گفت به سمع شما میرسانم. من این را به خاطر آن که جالبتر است و بسیار برای گوش کردن راحت دارد، حتی برای خواننده هم برادر عزیز. من از زمره اما خواننده ها هستم. وقتی این در کتاب خواندم تا آخرش تمام نشد، مقصد کتاب جمع کردن تانستم. بسیار هم گوش کننده در راحت میبخشد، هم خواننده هم راحت میبخشد. ولی در عقیب این بعد گوش کردن این ماها باید که سر مقصد بیاییم که آیا علم چی بوده است.